Ben یه تخم میگم siz. امروز روز هفته است. قشنگ اون رو واسه نشونه بره بره. شدم که این تعداد از پروانه ها رو درست کنم ولی خب حالا بخون کسی این مالیات رو عزیزم یالا خوبی؟ قربونت ممنون بیزم یه شونه تخم مرغ میگم عزیز قربونت عزیز دست دارم دستتون در نکن خیلی ممنون خداحافظ خداحافظ هم سردشت واقعا میچسبه اول صبح خوری همراه صبحونه تا صبحونه هم بیاد حتما که الان صبحونه هم هست خب اینجا هم اونجاییه که معلمان میخوابن سلام دوستان امیدوارم حالتون خوب باشه هیچ کنم مشکلی از داخل زندگی نداشته باشه خب امروز روز هفته است و من تا آمدم فوتبال وایسه یه قلب دوباره درست کن دنیا و کور رفتی ستا آقا ابزار شدن هادي
سوته سوته کلاس بندی؟ سه کلاس شیشمی ما بچه چی میخواد بخونیم؟ معدی بخونیم بقیه هم گوش بده معدی محمد مهدی میخوام بگم محمد مهدی بخون آفرین دست بزنیم واسش 3 دنیا هم دست بزنیم یادمون رفت اصلا 3 همه تون دست بزنیم یه دست بزنیم خب نه میلیسا تو بخون گوش کن عباس پس گوش کن آفرین خب شلوغ ساکت اللهم صل علی محمد و آل محمد آفرین خوبه دست بزنی واسه خب دنیا میخواد یه قلبی نشون ما بده یا میخواد یادم بده وایسا میخواد یادم بده قشنگ اون رو واسه نشون بده بده بیا جلوتر ماشاءالله چه خوشگلی یک روز من تدریس کلاس اولیه و خسته شدم موقع قهوه می‌چسبید دوستان باید فردا اول وقت برم برای سمت شهر کرد به خاطر همین اومدم ماشین رو بشورم که اونجا نگن چه ماشین چستی
این مدل ماشین کیفیت ترین ماشین داخل ایران، ولی خب همینو زبونهای ایرانی نمیتونن خریداری کنن، اکثر زبونهای ایرانی و با نرخ تورم در حال حاضر روز به روز هم داره جلوتر میشه. بیشتر این تصادفات هم با همین ماشین رخ میده. سرد شده روی ضد یخ بریزم داخل رادیات ماشین چه خراب نشه بیشتر از شدم که این تعداد از پروانه ها رو درست کنم، ولی خب حالم چه بعد فردا بعد از این شهر خورد اومدم باید 2-3 برابر این درست کنم. خب سلام مجدد خدمت شما دوستان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. خب قبل از اینکه به سوالات شما پاسخ بدم نکته‌ای از چه باید خدمت شما بگم. خب این چند روز که درگیر پیدا کردن خونه بودم متاسفانه نتونستم خودم از این نویس ویدیوها رو انجام بدم و از یکی از دوستانم تقاضا کردم که زیرنویس این چند ویدیوی اخیر رو انجام بدیم. حالا متاسفانه این زیرنویس ها به طور دقیق انجام نشدن و ترجمه نشده و از شما واقعا معذرت میخوام و از این بعد خودم مثل سابق زیرنویس ها رو انجام میدم و به اشتباه در ویدیوی دیروز زیرنویس شده بود که من یه خونه خریداری کردم که اینجوری نیست. یه خونه پیدا کردم که بتونم اونجا رو، البته خونه نه، یک زمینی پیدا کردم که بتونم اونجا رو خریداری کنم به صورت قسطی. به خاطر همین میخواستم ماشینم رو بفروشم که بعدش منصرف شدم. حالا صاحب زمینم قول داده که فعلا منتظر بمونه تا من مقداری پول تهیه کنم
و اینکه خدا رو شکر انگار صاحبخونه امروز نه زنگ زد نه اومد جلوی خونه و بابت این اشتباهات دوباره ازتون معذرت میخوام. سوالات رو جذبم پرسیدین. یک مرد چند زن میتواند داشته باشد؟ خب در دین اسلام یک مرد میتونه 4 زن داشته باشه. اصل زبان شما عربی است؟ خیر، عربی و فارسی تفاوت‌های زیادی با هم دارن و واقعا من خودم عربی متوجه نمیشم و کسانی هم که عربی هستن زبان فارسی رو متوجه نمیشم. خب کسانی که خودشون رو به عنوان مهندس معرفی میکنن در اصل مهندس نیستن. مهندس یک رشته هستش، رشته دانشگاهی که باید داخل اون دانشگاه درس بخونن و اون مدرک رو بگیرن. حالا من چند نفری رو سراغ دارم که بدون اینکه حتی دیپلم داشته باشن خودشون رو مهندس معرفی کردن. آیا باید مالیات دولت را با پولی که کانال ها با یوتیوب در میآورند بپردازید؟ و فعلا که تا به حال کسی این مالیات رو پرداخت نکرده و دولت هم ابلاغی صادر نکرده در این مورد. دولت ایران گفت شما می توانید به یک خانواده اشاری واقعی بگویید زیرا آنها یک پنل خورشیدی تحت حمایت دولت خواهند داشت. آیا این حقیقت دارد؟ خب کسانی که حالا داخل روستاهای دور افتاده هستند و اشایرند، دولت خدمات حالا کوچیکی بهشون میکنه، مثلا پنل خورشیدی در اختیارشون میذاره تا یک زندگی بهتری داشته باشه. خب درباره اشایر سوال کردیم. خب اشایر واقعی به طبیعت آسیب نمیرسونه، داخل طبیعت خونه نمیسازه با سیمان و بلوک و شن و اگه بخوادم خونه بسازه با همون سنگ‌های داخل طبیعت این کار رو انجام میده که جلوه طبیعت خراب نشه. تابستون ها موقع که هوا گرم میشه به مناطق سردسیر میرن تا در اونجا راحت تر باشه و موقعی که هوا سرده حالا به مکان قبلیشون برمیگردن. خب در شهرستان لردگان واقعا شغل کافی وجود نداره و به خاطر همین اکثر مردم به شهرهای بزرگتر، اکثرا اصفهان، مسافرت میکنن تا در اونجا کار کنن. کارخونه شاید 2 تا کارخونه داخل شهرستان لردگان باشه ولی خب نیروی کمی استخدام میکنن به خاطر فضای کمی که دارن. یه خونه تو روستا یا یه آپارتمان به دلار چقدر میشه؟ اگر به دلار بخوام حساب کنم یه چیزی بین 20,000 الی 30,000 دلار. یک ساختمان بسیار خوب و مستحکم، نه از این خونه هایی که
داخل کانال های اشعاری می سازند. من داستان اجداد شما مثل کوروش چبی را خیلی دوست دارم. ممکن است چیزی در مورد او بگویید؟ داستان کوروش واقعا مثل افسانه هاست. وقتی من اون داستان رو خوندم، زندگی نامش رو خوندم، به قول ما ایرانی ها از شدت تعجب شاخ در آوردم. و حالا من اطلاعات بیشتری در این باره جمع‌آوری میکنم و حتما داخل ویدیو بهتون میگم، چون بیشتر اسامی رو من فراموش کردم و اون مطلب کلی در ذهنم باقی مونده. چرا مادران در ایران از دخترانی که شوهرانشان با آنها بدرفتاری میکنند حمایت نمیکنند؟ خب چه کسی اینو گفته؟ مادران همیشه از دخترانشون حمایت میکنن و هیچ وقت پشت اونا رو خالی نمیکنن. آیا این طبیعی است که همسران دوم زیاد کتک بخورند و در ازدواج بمانند؟ خیر، این یک سناریوی بسیار فریبنده است و اصلا برعکس این چیزی است که داخل کانال های اشعاری مطرح میشه. اگر مردی زن دوم بگیره، معمولا زن دوم رو نسبت به زن اول بیشتر دوست داره. چرا سبیل خود را کوتاه نمی کنید؟ خیلی طولانی نیست؟ خب این روزا داخل ایران اینو سبیل مد شده و بهش میگن سبیل ترکی. چشم، داخل روزای آینده حتما کوتاه ترش میکنم. آیا سیستم آموزش اجباری در کلاس شما وجود دارد؟ آیا زنان می توانند به عنوان معلم کار کنند؟ خب دانش آموزان یعنی کودکان باید حتما درس بخونند. در غیر این صورت اگر والدین اونها کودکان رو از درس خوندن منع کرده باشند، دولت و دادگاه والدین رو مجازات میکنه و معلم زن هم داخل ایران وجود داره. حالا به غیر از معلم زن ما نماینده مجلس زن داریم. دوست عزیزی سوال کرده آیا داخل ایران دولت میتواند سمت‌های دولتی داشته باشد و در رأی ریزی شرکت میکند؟ بله، حالا در هر پستی زنها میتونن شروع به کار کنند و طبق قانون کسی نمیتونه جلوی اونها رو بگیره و در رأی ریزی رأی اونها با رأی مردها یکسان هستش. حتی زنان داخل ایران میتونن رئیس جمهور بشن، ولی خب متاسفانه تا حالا کسی از خانم‌های کشور ایران موفق نشد. در مورد کانال پرن چه چیزی میتوانید به من بگویید؟ خب کانال پرن حالا مانند کانال دارال یک خانواده با شخصیت و این هستن که بدون دعوا دارن حالا تولید محتوا میکنن، ولی خب اونا هم خونه و هم زمین و هم ماشین دارن
و به خاطر تولید محتوا دارن دوباره خونه سازی میکنن. خب حالا این سوالات من یادداشت کرده بودم، حالا بریم سوالات شاید جدید پرسیده باشی. یه مسئله هست، سوالی از من پرسیدن چه یادم رفته، من باید پاسخ بدم. خب سلام دوستان. خب نوشتیم این پسماندهای خانه‌هایی که ویران شدن و چه کسی باید جمع‌آوری کنه. خب این پسماندها و زباله‌ها رو کسانی که اونها رو ساختند باید جمع‌آوری کنن، چون متاسفانه این کار رو انجام نمیدن. حالا چند نفری منو متهم به دروغگویی کردن که داری دروغ میگی. به قول ما ایرانی‌ها کسی که خواب باشه رو میتونی بیدار کنی، ولی کسی که خودش رو به خواب زده رو نمیتونی بیدار کنی. من اگر حتی برم فیلم برداری کنم ازشون مدرک بهشون نشون میدم، بازم منو دروغگو خطاب میکنن. پس برام مهم نیست واقعا چه باور میکنید یا باور نمیکنید، من به حسب وظیفه خودم این کار انجام دادم و چه به شما اطلاع رسانی کنم. سوال اصلی این بوده که چرا دولت جلوی کانال‌های اشاعری رو که چهره بدی از ایران نشون میدن و نمیگیره یا نمیبنده. چند دلیل داره. دلیل اول اینه که ارز دلار وارد کشور میشه. دلیل دوم اینه که در گذشته حدود چند سال پیش درگیری در منطقه سردشت و در داخل طایفه حسینپور به شدت بالا بود. یادم در یک درگیری حدود 20 نفر با تفنگ زخمی شدن و متاسفانه 2 نفر هم کشته شدن. و به غیر از این چندین دعوا و جنگ رخ داد، ولی به لطف یوتیوب و تولید محتوا دعوا و جنگ به شدت کاهش پیدا کرده و نیروهای انتظامی هم از این مسئله خوشحالند. دلیل سوم هم اینه که وضعیت اقتصادی مردم مخصوصا منطقه سردشت بهبود پیدا کرده. حالا دلیل چهارمش هم اگر بگم اینه که دولت مسئله های مهمتری داره که به اونها رسیدگی کنه و فعلا وقت و اینو نداره که درگیر این قضایا بشه. امیدوارم که جواب سوالاتمون گرفته باشه. نوشتیم مردم ثروتمند در کدام قسمت این شهر زندگی میکنن؟ خب من قبلا اون قسمت رو نشون دادم، قسمت شهر که ثروتمندان داخل اون زندگی میکنند و نشون دادم، ولی فکر کنم شما اون ویدیو رو ندیدید. اگه تونستم فردا یا پس فردا به همراه همون کتابخونه که گفتم به شما عزیزان نشون میدم.
یه مسئله دیگه هم هستش، اینه که ازتون خواهش میکنم که درباره من داخل سایر کانال ها سوال نپرسید. خب هر کسی زندگی شخصی خودش رو داره و واقعا شاید با این سوالاتون ناراحت بشم. حالا اگه داخل کانال خودم بپرسین کمتر ناراحت میشم یا اصلا ناراحت نمیشم، ولی این شه درباره من داخل سایر کانال ها میپرسین واقعا ناراحت کننده است. خب امیدوارم که یک زندگی خوب، شاد، موفقی داشته باشین. واقعا دوستتون دارم و خدا نگهدار.